رنه دکارت، ریاضیدان، دانشمند و فیلسوف نامدار فرانسوی عصر روشنگری بود که در سال 1596 به دنیا آمد و در سال 1650 چشم از جهان بست. او از دانشمندان و فیلسوفان بزرگ تاریخ به حساب می آید. او شکست نور در فیزیک را کشف کرد و هندسه تحلیلی را در ریاضیات بنا نهاد. بنای فلسفه دکارت بر شک دکارتی است که اثر شگرفی بر تاریخ و اندیشه غرب گذاشته، به ویژه در نگرش فیلسوفان و رنسانس. او در آغاز برای رسیدن به معرفت یقینی از خود پرسید: آیا اصلی وجود دارد تا بتوان همه دانش و فلسفه را بر آن بنا نهاد و نتوان در آن شک کرد؟ راهی که به نظر او می رسید این بود که به همه چیز شک کند. او می‌خواست همه چیز را دوباره آغاز کند و برای همین لازم دانست که در همه دانسته‌های خود، محسوسات، معقولات و شنیده‌ها تجدید نظر کند. او را از جمله بنیانگذاران فلسفه جدید می‌دانند. او نخستین فیلسوف بزرگ پس از سده‌های میانه است و به مکتب خردگرایی تعلق دارد، مکتبی که بر این بود که به آنچه حواس انسان ارائه می‌دهند نمی‌توان اطمینان کامل داشت، بلکه تنها از راه عقل است که شناخت حقیقی و یقین صورت می‌گیرد. هر وقت کسی به من توهین کرد، سعی می‌کنم روحم را اونقدر رشد دهم که توهین به آن نرسد. برای بهبود ذهن بهتر است که کمتر یاد بگیریم تا اینکه کمتر تفکر کنیم. ایالتی بهتر اداره می شود که قوانین کمی داشته باشد، اما اون قوانین به شدت رعایت شود. شادی واهی اغلب بیشتر از غم واقعی ارزش دارد. هیچ چیز منصفانه تر از عقل سلیم توضیح نمی شود. هیچ کس فکر نمی کند بیشتر از آنچه که همکنون دارد به اون نیاز دارد. یک خوشبین ممکن است نوری را در جایی ببیند که هیچ نوری وجود ندارد، اما چرا یک بدبین باید همیشه بدود تا اون را خاموش کند؟ من فکر می کنم بنابراین من وجود دارم. برای حل هر مشکل آن را به هر تعداد قسمت که امکان پذیر است و لازم است تقسیم کنید. حواس هر از گاهی فریب می‌دهند و عاقلانه است که هرگز به چیزی که حتی یک بار از آن فریب خورده ایم اعتماد کامل نداشته باشیم. خواندن همه کتاب‌های خوب مانند گفتگو با بهترین ذهن‌های قرن‌های گذشته است. امیدوارم که آیندگان مرا با مهربانی قضاوت کنند، نه تنها در مورد چیزهایی که توضیح دادم، بلکه در مورد چیزهایی که عمدن از قلم انداختم تا لذت کشف را به دیگران بسپارم. دو عملیات اصلی فهم ما، شهود و استنتاج هستند که برای کسب علم باید تنها بر آنها تکیه کنیم. نمیتوان چیزی آنقدر عجیب و غیرقابل تصور را تصور کرد که قبلا توسط فیلسوفی گفته نشده باشد. عددهای کامل مانند انسانهای کامل بسیار نادر هستند. همه چیز بدیهی و مشهود است. من عادت دارم بخوابم و در رویاهایم همون چیزهایی را تصور کنم که دیوانه ها هنگام بیداری تصور می کنند. بزرگترین ذهنها قادر به بزرگترین بدیها و همچنین بزرگترین فضایل هستند. من واقعا شگفت زده می شوم وقتی فکر می کنم چقدر ذهنم ضعیف است و چقدر مستعد خطاست. اولین پند این بود که هرگز چیزی رو به عنوان حقیقت نپذیرم تا زمانی که هیچ شک و شبهه‌ای در موردش نداشته باشم.
داشتن یک ذهن خوب کافی نیست. نکته اصلی این است که از آن به خوبی استفاده کنید. به جز افکار خودمان، هیچ چیز مطلقاً در اختیار ما نیست. اگر واقعاً جوینده حقیقت هستید، لازم است که حداقل یک بار در زندگی خود تا اونجا که ممکن است به همه چیز شک کنید. وقتی در توان ما نیست که از آنچه درست است پیروی کنیم، باید از آنچه محتمل‌تر است که حقیقت باشد پیروی کنیم. هر مشکلی که حل می‌کردم به یک قانون تبدیل می‌شد که بعداً به حل مشکلات دیگر کمک می‌کرد. هیچ چیز عجیب و غیرقابل باوری وجود ندارد که توسط یک فیلسوف یا فیلسوف دیگری گفته نشده باشد. عقل سلیم منصفانه ترین چیز در جهان است، زیرا هر کس فکر می‌کند اونقدر از آن برخوردار است که حتی آنهایی که در همه مسائل دیگر راضی کردنشون سخت‌تر است، عادت ندارند بیش از آنچه قبلاً داشتند، آرزوی آن را داشته باشند. کدام نقل قول را بیشتر دوست داشتید؟ لطفاً نظر خود را در نظرات به اشتراک بگذارید. سابسکرایب کنید و فرصت کسب دانش بیشتر را از دست ندهید.